این ویدیو آموزش پخت نون باگت به سبک نون فانتزیهای ایرانه. فوق‌العاده نرم و سبک. اگه شما هم دوست دارید این نون خوشمزه رو بپزید تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. من سبا هستم و اینجا کانال ENG SUB. قبل از شروع کار به این نکته دقت کنید که برای اندازه‌گیری همه مواد اولیه فقط از یک نوع پیمانه استفاده کنید. اول از همه یک پیمانه آب، یک قاشق غذاخوری پودر خمیر مایه فوری و یک قاشق غذاخوری از شکرمون رو با هم مخلوط می‌کنیم. روشو میپوشونیم و برای 15 دقیقه تو دمای اتاق میذاریم تا خمیر مایه‌مون به عمل بیاد تا از سالم بودنش مطمئن بشیم. بعد از این مدت خمیر مایه به این شکل پف کرده و نشون میده که سالمه. به 4 پیمانه آرد علک شده، یک قاشق غذاخوری شکر و یک قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم و با هم مخلوط میکنیم. یه مقدار وسط آردمون رو گود میکنیم، خمیر مایه رو داخلش میریزیم و بهش یک عدد تخم مرغ و نصف پیمانه شیر اضافه میکنیم. حالا اونا رو با هم مخلوط میکنیم. یه مقدار که سفت شد شروع میکنیم با دست ورز میدیم. بعد از این که مواد خوب با هم مخلوط شد روی میز کارمون آرد میپاچیم و خمیر رو روش میذاریم و حدود 5 دقیقه ورز میدیم. این خمیر چون خیلی سبکه یه مقدار چسبنده است. لازم نیست نگران باشید. میتونید حین ورز دادن بهش یه مقدار آرد اضافه کنید. اما دقت کنید اضافه کردن بیش از حد آرد خمیرتون رو سنگین میکنه. بعد از حدود 5 دقیقه 1.5 قاشق کره بدون نمک که توی دمای اتاق نرم شده رو بهش اضافه میکنیم و بعد خمیرمون رو برای مدت 15 الی 20 دقیقه حسابی ورز میدیم. البته بعد از اضافه کردن کره بافت خمیر کاملا از هم باز میشه. به ورز دادن ادامه میدیم تا خمیرمون یک دست بشه و دیگه به دست و میز کار نچسبه. حین ورز دادن خمیر رو چند بار به میز کارمون میکوبیم. این کار باعث میشه گلوتن آرد آزاد بشه و خمیر بهتری داشته باشیم. خمیرمون باید مثل تصویر نرم و سطحش صاف و صیقلی باشه. این مسئله باعث میشه در نهایت نون با کیفیت تری داشته باشیم. بعد از ورز دادن خمیر رو گرد میکنیم. کف ظرف و روی خمیر رو با یه مقدار روغن چرب میکنیم. روش رو میپوشونیم و برای 1 ساعت تو دمای اتاق میذاریم تا استراحت کنه و 2 برابر بشه. ما تو کانال ENG SUB هر هفته آموزش غذاها و شیرینی‌ها و نونای مختلف رو میذاریم. خلاصه که کلی ویدیو جدید تو راهه. پس حتما ما رو سابسکرایب کنید و منتظر ویدیو بعدی ما باشید. بعد از اینکه خمیرمون پف کرد روی میز کارمون یه مقدار آرد میریزیم و خمیر رو روش پیاده میکنیم. با دست پف خمیر رو میگیریم
از گوشه ها جمع میکنیم و اونو گرد میکنیم. با وردنه یه مقدار خمیر رو پهن میکنیم و اونو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. چونه های خمیر رو از گوشه ها به وسط جمع میکنیم و گرد میکنیم. حالا به آرومی خمیر رو به شکل بیضی پهن میکنیم و از کناره ها رول میکنیم و انتهای خمیر رو با نوک انگشتمون میبندیم تا موقع پخت باز نشه. بقیه چونه ها رو به همین شکل پهن میکنیم و رول میکنیم. حالا خمیرامون رو روی یک کاغذ روغنی داخل سینی فر میذاریم، روشون رو میپوشونیم تا برای 1 ساعت تو دمای اتاق استراحت کنه و دوباره پف کنه. بعد از پف کردن خمیر اونو برای حدود 12 دقیقه با دمای 200 درجه سانتیگراد توی فر که از قبل گرم کردیم میذاریم تا بپزه. امیدوارم این نون باگت سبک و خوشمزه رو درست کنید و با غذاهایی که دوست دارید میل کنید و لذت ببرید. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگه از ویدیو ما خوشتون اومد، برای حمایت از ما فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو لایک کنید.